سلام، وقت بخیر دوستای نازنین. در این آموزش قصد نصب MySQL را در روی ویندوز خود داریم. دوستایی که میخوان طریق نصب نمودن MySQL را در کامپیوتر خود و یا روی سیستم عامل خود یاد بگیرن، تا آخر این آموزش ما را بیننده باشید. دوستای نازنین، در قسمت اول اینترنت و کامپیوترتان وصل می سازین. بعد از وصل کردن اینترنت به کامپیوترتان از طریق براوزر خود براوزر را باز میکنین. زمانی که باز کردین در قسمت سرچ کامپیوترتان یا سرچ براوزرتان در بالا سرچ میکنین، مثلا MySQL نوشته کردین، بالاش کلیک میکنین. زمانی که کلیک کردین بیاین در قسمت پایینی در سایت خود MySQL نی آیکنش متوجه باشین دوستای نازنین. بعد بالای MySQL کلیک بکنین. زمانی که کلیک کردین ببینین سایت MySQL با ما شما چه شد؟ باز شد. واقعا که MySQL یک سرور خیلی معتبر است و تمامی اکثری شرکت های معتبر از این پشتیبانی میکنند. و بعد در قسمت دانلود بیاین دست موقعیت بالا را ببینین، در اینجا دانلود بالاش کلیک میکنین. زمانی که بالا از این کلیک کردین در میاین پایین آمدین در دستور MySQL Community دانلود بالاش کلیک میکنین. زمانی که کلیک کردین ببینین اکثر دستورها را برای شما باز میکنه، برایش کدامش دست نمیزنین. در آخرین دستور به نام MySQL Installer for Windows بالاش کلیک میکنین. زمانی که بالای از کلیک کردین میاین در قسمت پایین و ببین اینجا 2.1 MB است دستوری اولی و دستوری دومی 306.5 MB است. بعد در دانلودی دومی بالاش کلیک. زمانی که کلیک کردین ببینین این صفحه براتون باز میشه. میخواین میگه که لاگین شوین برای سایت و یا خیر، و شما در قسمت پایینی دستور موجود است. ضرور نیست که وقتتان رو بگیرین. No thanks, just start my download. تشکر، ما تنها میخوایم که دانلودش کنیم. بالا از کلیک. زمانی کلیک کردین فایل در حالت دانلود قرار میگیره. ببینین ما از طریق کروم آمدم. کروم بخش دانلودرش مستقل در خود دانلود کرد و بعد از دانلود شدن در قسمت کامپیوترتان بعد داخل کامپیوتر دانلود میشه. شما چند دقیقه صبر بکنید دوستای عزیز که تا دانلود تمام شود و این نزدیک به دانلود شدن است. بازم چند دقیقه دیگه حوصله بکنین تا دانلود تکمیل شد. ببینین دوستای نازنین دانلود تمام شد و بعد شما هم میتوانین بالای از این کلیک بکنین در این قسمت فایل دانلود شده را ببینین و هم میتونین بیاین منیمایز بکنینش در قسمت کامپیوترتان در نوار دستی چپ موقعیت دانلود بالاش کلیک بکنین. در این قسمت MySQL براتون چی کرده؟ دانلود کرده. خب به هر صورت رایت کلیک بکنین و بالای اینستال کلیک بکنین. خب منتظر باشین که شروع برای نصب کردن بکند و تا اینکه مرحله نصب پای هم بیاید. یس بگوین. خیلی با دقت و با حوصله پیش برویم دوستای عزیز. خب یس. در این قسمت در اولین گزینه را بالاش کلیک بکنین، نکست بگوین
و بعد از او ببینین دوستای نازنین اکسکیوت بالاش کلیک بکنین، بالای قسمت کلیک بکنین و بالای نکست کلیک بکنین، باز هم بالای نکست کلیک بکنین. در این قسمت بالای هیچ کدام عکس العملی نشان ندین، نکست بالاش کلیک بکنین و در این قسمت نیست بالای نکست کلیک بکنین و در این قسمت MySQL روت پسورد یک پسورد بتین کوشش بکنین که یک پسوردی متفاوت باشه، متشکل از حروف بزرگ اعداد باشه. مثلا من اینجا برش چی میکنم؟ یک پسورد میدم و بعد از او پسورد تکرار میکنم، مثلا و بعد در قسمت دومی ایره تکرار میکنم و متشکل از چند بخشی ساختم. فکر بکنم که تمام شد و بعد بالای نکست کلیک میکنم و این پسورد به خاطر بسپارین فراموشتان نشود. بالای نکست کلیک میکنم، بازم کلیک میکنم. دوستای نازنین ببینین، منتظر باشین که تمامی از یاد دانلود شود. بالای از کلیک بکنین و انشالله که با چند دقیقه تمامی فایل دانلود میشه. صبر بکنین تا دانلود شدنش دست به هیچ چیزی نزنید. بعد از اینکه تمامی فایل دانلود شد بالای فینیش کلیک بکنید و در این قسمت بالای نکست کلیک بکنین و بالای فینیش کلیک بکنین. این بود مرحله نصب MySQL که تمام شد دوستای نازنین.